مامانشو منم دیدم آروم شد. مهر ماه امسال داداش من واسه ورودی مدرسه بچهش 50 تومن کارت کشید، فقط ورودی، به جز هزینه سرویس و لوازم تحریر و اینا. میصرفه؟ نمیصرفه. فقط طوری میصرفه که دیگه واقعا معلم را به خانه بیاورن، غیر او واقعا نمیصرفه این رقم. من از اول ابتدایی تا دانشگاه 50 تومن خرجم نشد. زمان ما اصلا تحصیل پول نمیخواست، دل شیر میخواست، چون مدرسه واقعا ترسناک بود. حالا من بجز خود مدرسه از مسیر مدرسه هم میترسیدم. مدرسه من اینقدر دور بود که هر روز من از زیر قرآن رد میکردم. نه تنها دور بود، ناامنم بود، چون مامانم اول 4 تا چارقل 4 طرفم فوت میکرد، بعد آیت و کرسی هم دور گردنم بود. از شب قبلم بهم سپرده بودم واسه محکم کنی خودت تو را صلواتو بفرست. این بدقه اصلا مال مدرسه نیست، مال خط مقدمه. یعنی من تمام راههای نفوذ بلا رو بسته بودم. ایمنی منو اگه حضرت موسی داشت رود نیل فقط جا خالی نمیداد، خوش میشد. اصلا این تایمی که من میرفتم مدرسه رو تا حالا ندیده بودم. روز نبود چون خورشید نبود، شب نبود چون صدا خروس میومد. ما 5 صبح میزدیم بیرون، همسایه ما نظامی بود 6 تازه بیدار میشد. یعنی دشمن هم شعور داشت تا 7 حمله نمیکرد. اصلا خواب بود نمیتونست حمله کنه. تازه پادگان اونا هم مدرسه من نزدیکتر بود، چون من تو راه مدرسه پادگان رو میدیدم، کارخونه رو میدیدم، دیوار زندان رو که رد میکردم میفتم تو بیابون اصلی، دقیقا موقع طلوع آفتاب. بارها مدرسه به زندان نامه زده بود آقا این بچه ها گناه دارن، اینجا خیلی دوره، بیاین جابجا شیم. اینا میترسن، گفتن نه این مجرما دست ما امانتن، اینا باید زنده بمونن با پای خودشون بیان پای چوبه دار. یعنی مسیر هر روز من واسه قاتل و قاچاقچی قفل بود. بعد حالا اینا هیچی، مسیر پر سگ بود. البته ما از سگ نمیترسیدیم، ما سگا از ما میترسیدن. با خودش میگفت سگ جون که تا اینجا آمده هر کاری از دستش برمیاد، خوردن ما واسه کاری نداره که. ببین سگا سحرخیزن، خیلی از کارا رو هم اول صبح انجام میدن. ما مزاحم خلوت سگانه شون میشدیم. به من به چش گشت ارشاد نگاه میکردن اینا. خیلی وقتا من میدم 2 تا سگ بیدلیل زور زدن با آسمون. مگه تو کفتر باز فکر کردیم آخریم. البته بدی نبودم، من تو مسیر هر از گاهی درسای علوم رو یک نکته برداری میکردم. ببین حالا این مدرسه دور و داغون و ناامن راحت ثبت نام نمیکرد که، تست بینایی سنجی میگرفت. منتها از این تابلو علامت ها اینا هیچی نداشت. از این علامت های ای هست، یه دونه سایز بزرگشو داشت. بعد واسه اینکه یه علامت کوچیک بشه ما رو دورتر میکرد. تو فاصله 5 متری اینجوری میکرد این کدوم طرفه؟ گفتم بالا. گفت آفرین، حالا برو عقب‌تر. یه جایی منو اینقدر فرستاده بود عقب دیگه نمیدیدم نمیشینم، فقط واسطاده بودم. خودش اومد سمتم گفت برچه جواب نمیدی؟ گفتم خب یا باید ببینم یا بشنوم دیگه. منو اینقدر فرستادی عقب رفتم تو گذشته آینده رو که نمیتونم ببینم. بعدش هم کسی که این مسیر اومده تا مدرسه بیناییش اوکی دیگه، هوشش مشکل داره. هوش تست هوش بگیر عمره ردم، همه ردی. ظرفیت کلاس هم قربونش برم نامحدود بود، یعنی تا من نشستم تو کلاس ظرفیت تکمیل شد، ولی همینجور بچه میومد تو. اینقدر فضا تنگ و شلوغ بود اگه معلم می‌خواست واسه نیمکت بغلی توضیح بده ناهوا خم می‌شد یکی رو شوت می‌کرد. ما واسه امنیت خودمون کمتر سوال می‌پرسیدیم. همیشه هم چند تا بچه بودن معمولا همون روزای اول میزدن زیر گریه. بغل دستی من خیلی بیقراری می‌کرد. یهو گریه‌اش گرفت، اینقدر گریه کرد زنگ زدم مامانش اومد. این تا مامانش دید آروم شد. مامانشو منم دیدم آروم شد. اصلا آرامش کل کلاس رو گرفت.
مامان این داشت آماده میشد که بره و من گریه کردم مامانش بیشتر بمونه. اینا دیدم من گریه میکنم زنگ زدم مامان خودم اومد. ولی مامان من خوب آرامش رو نداشت. فهمیدیم آرامش ما به گریه های این بستگی داره. به خاطر همین ما میزدیمش، گریه میکرد، مامانش میومد آروم میشد. تا یه روز مامانش فهمید باباشو فرستاد. دیگه ببین مدرسه همش درس نیست که، یه چیزا هم درس زندگیه. تنبیه بدنی هم عرف بود، حالا با دلیل بی دلیل میزدم. منتها همه معلم‌ها اهل زدن نبودن. من یه معلم داشتم نمیزد، به جاش جنگ نرم رو ترجیح میداد. میومد در گوشم تمام یه سری چیزایی که واسه سن و سالم زود بود و با جزئیات در گوشم میگفت. مثلا اینجوری میگم، میگفت میدونستی بابات، و من اینجوری بودم نه. بگو باور کن. حالا بگو با کی؟ بگو با کی؟